خالق هستی، هنر ظریف بیخیالی، فصل 8، پارت اول. اهمیت نگفتن. در سال 2009 همه دار و ندارم رو جمع کردم، فروختمشون یا گذاشتم تو انبار. آپارتمانم رو تحویل دادم و راهی آمریکای جنوبی شدم. تا این موقع وبلاگم که در مورد آموزش مخزنی و روابط بود نسبتاً بازدید کننده های خوبی پیدا کرده بود و من با فروش PDF ها و دوره های آموزشی آنلاین توانسته بودم به درآمدی برسم که بدک نبود. برنامه‌م این بود که چند سال آینده رو خارج زندگی کنم، فرهنگ‌های جدید رو تجربه کنم و از هزینه‌های پایین زندگی در کشورهای در حال توسعه استفاده کنم که کسب و کارم رو بیشتر توسعه بدم. پسری 25 ساله و ماجراجو بودم و این همون رویای تبدیل شدن به یک گوچگر دیجیتال بود. دقیقاً همون چیزی که از زندگی می‌خواستم. آره میدونم که این برنامه خیلی جذاب و قهرمانانه به نظر میرسه، ولی همه انرژی هایی که محرک من برای این سبک زندگی گوچگری بودن ارزش های سالمی نبودن. البته که من ارزش های قابل تحسینی هم داشتم: تشنگی برای دیدن جهان، کنجکاوی برای آدم ها و فرهنگ ها، یک جور ماجراجویی رها و بی مقصد. ولی زیر همه این ارزش ها و برنامه ها یک ارزش ناجور هم جا خوش کرده بود: شرم. اون موقع زیاد ازش آگاه نبودم، ولی اگه یه لحظه کاملا با خودم صادق می شدم متوجه می شدم که یک ارزش به درد نخور اونجا قایم شده. یه جایی اون زیر میرا، نمیتونستم ببینمش، ولی در لحظه های سکون که کاملا با خودم رو راست می شدم میتونستم حسش کنم. خود محکم بینی اوایل دهه دوم زندگیم و انوگوهای روانخراش دوران نوجوانیم یک سری چاله چوله و اختلال مربوط به تعهد رو درون من جا گذاشته بودن. چند سال قبلش رو به طور افراطی صرف جبران کارهایی که فکر می‌کردم عقب موندم ازشون و اضطراب‌های اجتماعی سالهای نوجوانیم کرده بودم. در نتیجه حس می کردم با هر کسی که میخوام میتونم قرار بذارم، با هر کسی که میخوام میتونم دوست بشم، هر کسی که میخوام رو دوست داشته باشم، با هر کسی که دلم میخواد میتونم سکس کنم. پس چرا به یک نفر متعهد بمونم یا به یک گروه اجتماعی، یک شهر، یک کشور یا یک فرهنگ؟ اگر میتونستم همه چیز رو به طور یکسان تجربه کنم پس باید همشون رو به طور یکسان تجربه میکردم، مگه نه؟ با این اشتیاق که فکر میکردم به همه دنیا وستم، مثل یک بازی لیلی جهانی به مدت 5 سال از این کشور به اون کشور میپریدم. 55 کشور رو گشتم، 10 دوست و رفیق پیدا کردم و پریدم توی بغل چندین محبوب و معشوق. همشون هم خیلی سریع جایگزین می شدن و بعضی هاشون هم با پرواز بعدی به کشور بعدی فراموش می کردم. زندگی عجیبی بود، پر بود از تجربه های فوق‌العاده و افق گستر و البته سرخوشی های سطحی که انگار برای سر کردن درد ریشه دوانده و نهان من طراحی و ساخته شده بود. تجربه هایی که داشتم همزمان خیلی عمیق و خیلی بی‌معنی بودند. هنوز هم همینطوره. بعضی از بزرگترین درس های زندگی و لحظه هایی که شخصیتم رو شکل دادن در همین دوران و روی جاده ها اتفاق افتاد و البته در همین دوران بود که وقت و انرژی زیادی تلف کردم. ازت میخوام الان که تا اینجا اومدی منو لایک کنی، سابسکرایب کنی اگه نکردی، این کانال رو با دوستانت به اشتراک بذاری و در قسمت کامنت ها کتابی که میخوای خونده بشه رو برای من بنویسی. ممنونم دوست عزیزم. الان من در نیویورک زندگی میکنم. یه خونه دارم با لوازم و مبلمان، یک قبض برق و یک همسر. هیچ کدوم از اینها مسحور کننده یا
هیجان انگیز نیستن و من همین جوری دوستشون دارم، چون بعد از این چند سال پرهیجان بزرگترین درسی که از ماجراجویی هام یاد گرفتم اینه که آزادی تام به خودی خود بی‌معنیه. آزادی این فرصت رو به آدم میده که به معناهای بزرگتری دست پیدا کنه، ولی به خودی خود لزوماً چیز معناداری نیست. در نهایت تنها راه رسیدن به معنا و حس اهمیت در زندگی رد کردن گزینه‌ها، محدود کردن آزادی و انتخاب تعهد به یک مکان، یک باور و آب دهان خود را قورت می‌دهد. یک شخص است. من به مرور زمان و در خلال سالها سفر به این بینش رسیدم. مثل بیشتر کارهای افراطیم در زندگی باید خودت رو توی اونها غرق کنی که بفهمی خوشحالت نمی کنن. سفر برای من یک همچین چیزی بود. بعد از اینکه خودم رو در 53مین، 54مین، 55مین کشور غرق کردم، کم کم متوجه شدم اگرچه همه تجربه هام هیجان انگیز و عالی بوده، ولی تعداد اندکی از اونها اهمیت ماندگاری داشته. در حالی که دوستام در وطن داشتن سر و سامون میگرفتن و ازدواج میکردن، خونه میخریدن و وقتشون رو با شرکت‌های جالب یا اهداف سیاسی جالبی میگذروندن، من داشتم خودم رو از این سرخوشی به اون سرخوشی بعدی میکشوندم. در سال 2011 به سنت پترزبورگ روسیه سفر کردم. غذا افتضاح بود، هوا افتضاح بود، برف در ماه می، شوخیت گرفته، آپارتمانم افتضاح بود، هیچی سر جاش نبود، همه چی خیلی گرون بود، آدم‌ها گستاخ بودن و بوی عجیبی میدادن، هیچ کس لبخند نمیزد و همه خیلی مشروب میخوردن. ولی با این وجود عاشقش شدم و به این سفر یکی از بهترین هام بود. فرهنگ روسی یه جوری رکه که اغلب غربی ها باهاش دچار سوء تفاهم میشن. اونجا خبری از مهمون نوازی های ساختگی و تعارف های الکی نیست. اونجا کسی به غریبه ها لبخند نمیزنه یا وانمود نمیکنه چیزی رو دوست داره که نداره. در روسیه اگر چیزی احمقانه باشه میگی احمقانه است. اگر یکی آدم تخمی باشه بهش میگی تو یه آدم تخمی هستی. اگر واقعا با یکی حال کنی و اوقات خوبی باهاش داشته باشی بهش میگی که باهاش حال میکنی و باهاش خوش میگذرونی. مهم نیست که این آدم ها دوست تو هن، غریبه است یا کسی که 5 دقیقه پیش تو خیابون دیده. هفته اول همه اینها خیلی آزاردهنده بود. رفتم سر قرار با یک دختر روس و 3 دقیقه از نشستن ما نگذشته بود که با یک قیافه بامزه به هم نگاه کرد و گفت این چیزی که گفتی خیلی احمقانه بود. نوشیدنی هم پرید توی گلوم و نزدیک بود خفشم. طرز بیانش اصلا جوری نبود که انگار دعوا داره. یه جوری گفت که انگار یک خبر پیش پا افتاده بود، مثل وضعیت هوای اون روز یا سایز کفش‌هاش. ولی با این وجود هنوز تو شوک بودم. به هر حال در غرب اینجور رکگویی خیلی گستاخانه است، مخصوصاً اگه از طرف کسی باشه که چند دقیقه پیش ملاقات کردی. ولی انگار اونجا همه اینجوری بودن. هر کی از راه میرسید همینقدر پر رو بود و در نتیجه ذهن غربی من احساس میکرد از همه طرف مورد حمله قرار گرفته. ضعف‌ها و ناامنی‌هام قرقر کنن در موقعیت‌های مختلف می اومدن بالا، یه جوری که انگار سالها فرصت خودنمایی پیدا نکرده بودن. چند هفته که گذشت من به رکگویی روزها عادت کردم، همونطور که به غروب آفتاب در نیمه شب یا ودکاهای تیزی که تا فیها خالدون معده رو میسوزوند عادت کردم. و بعد اینکه فرهنگ رو به خاطر همین خصوصیت‌ها تحسین کردم، ابراز خالصانه، صداقت به معنای واقعی کلمه، ارتباط بدون قید شرط، بدون شیله پیله، بدون انگیزه های پنهان، بدون تعارف تیکه پاره کردن، بدون تلاش برای اینکه کسی از شما
خوشش بیاد. یه جورایی بعد از سالها سفر شاید در یکی از غیر آمریکایی ترین جاهای دنیا بود که طعم آزادی رو چشیدم. اینکه بتونم هر فکر یا حسی رو به زبون بیارم بدون ترس از عواقبش. شکل عجیبی از رهایی بود که از طریق پذیرش رد کردن شدن به دست می اومد و مثل کسی بیشتر عمرش از این جور ابرازهای رک محروم بوده. اون توسط یک زندگی خانوادگی که عواطف رو سرکوب میکرد و بعدها تو این جریان که به همه نشون بدم من اعتماد به نفس دارم سرمست این بی‌پرده‌گویی شدم. مثل بهترین ودکایی که تا حالا خوردم اون 1 ماه که در سنت پترزبورگ گذشت مبهمه برام، ولی آخراش نمیخواستم که از اونجا برم. سفر یک ابزار فوق‌العاده برای خودسازیه، چون شما رو از ارزش‌های فرهنگ خودتون رها میکنه و بهتون نشون میده که جوامع دیگه میتونن با ارزش‌های کاملا متفاوت زندگی کنن و کارشون هم راه بیفته و از خودشون بدشون نیاد. این مواجهه با ارزش‌ها و معیارهای فرهنگی متفاوت شما رو مجبور میکنه چیزهایی که فکر میکردین توی زندگی خیلی ازش مطمئن هستید رو دوباره بررسی کنید و احتمال بدین که شاید روش شما بهترین روش برای زندگی نیست. در این مورد به خصوص روسیه به من یاد داد که ارتباطات چرت و پرت و ساختگی الکی مهربون که در فرهنگ خودمون رایجه رو از نوع ارزیابی کنیم و از خودمون بپرسیم که آیا این فرهنگ یه جورایی ما رو در قبال همدیگه متزلزل و ناامن نکرده یا نریده توی صمیمیت هامون. یادمه که یه روز داشتم با استادم که اهل روسیه بود در مورد این قضیه بحث می‌کردم و اون تئوری جالبی در این مورد داشت. جامعه روسیه که نسل‌ها تحت سلطه کمونیسم زندگی کرده بود با فرصت‌های خیلی کم اقتصادی و محبوسش در قفس رعب و وحشت فهمیدن که ارزشمندترین داراییشون اعتماده و برای ایجاد اعتماد باید رو راست باشی. این یعنی وقتی با اوضاع حال نمی کنی رک و بدون عذرخواهی به زبونش بیاری. ابراز بی پرده اگرچه ناخوشایند ولی کاری ارزشمند محسوب می شد، چون برای بقا ضروری بود، چون باید مطمئن می شدی به کی میشه اعتماد کرد و به کی نمیشه و باید خیلی سریع تحتوی این قضیه رو در می آوردیم. ولی در غرب آزاد فرصت‌های تجاری به وفور پیدا می‌شد. اونقدر زیاد که اگر خودت رو یه جور خاصی نشون میدادی ارزشمندتر محسوب می‌شد، حتی اگر اون جور خاص غلط بود و خود واقعیت نبود. در همچین جامعه‌ای اعتماد ارزش خودش رو از دست داد. ظاهرسازی و جنس غالب کنی به فرم‌های به درد بخورتری از ابراز تبدیل شدن. اینکه آدم‌های زیادی رو به طور سطحی بشناسی خیلی منفعتش بیشتر بود از اینکه آدم‌های معدودی رو از نزدیک و عمق بشناسی. به همین دلیل در فرهنگ‌های غربی این به یک هنجار تبدیل شد که چیزهای مؤدبانه بگی حتی وقتی که خوشت نمیاد، دروغ‌های مصلحتی کوچولو بگی و با بقیه موافقت کنی. وقتی موافق نیستی به همین دلیل آدم‌ها یاد میگیرن وانمود کنن با کسی رفیق هستن که ازش خوششون نمیاد و چیزهایی بخورن که واقعا نمیخوان. سیستم اقتصادی اینجور رفتارها و فریب‌ها رو تشویق میکنه. ایراد این قضیه اینه که در غرب تو هیچ وقت نمیتونی بفهمی که آیا میتونی به کسی که داری باهاش حرف میزنی اعتماد کنی یا نه. بعضی وقتها این مسئله بین دوستهای صمیمی و اعضای خانواده هم وجود داره. در غرب اونقدر روی آدم‌ها فشار هست که محبوب باشن و اغلب اوقات آدم‌ها همه شخصیتشون رو
بسته به اینکه مخاطبشون چه کسی هست از نوع پیکربندی میکنن. پس زدن یا پس زده شدن زندگیت رو بهتر میکنه. فرهنگ مثبت‌گرایی، مصرف‌گرایی این باور رو در ذهن ما فرو کرده که ما تا جایی که ممکنه باید پذیرا و تأیید کننده باشیم و این شالوده خیلی از کتاب‌های به اصطلاح مثبت اندیشیه. آغوش خود رو به روی فرصت‌ها باز کنید، پذیرا باشید، به همه چیز و همه کس آری بگویید و الی آخر. ولی ما باید یه چیزی رو رد کنیم، در غیر این صورت هویتی نخواهیم داشت. اگر هیچ چیزی از چیزهای دیگر بهتر یا خواستنی تر نباشه، اون وقت ما تو خالی میشیم و زندگیمون بی‌معنا، بدون ارزش خواهیم بود و زندگیمون بدون مقصد. این که از رد شدن یا رد کردن یه چیزها تفره بریم، در وهله اول شاید حس خوبی بهمون بده و این همون حسیه که دنیای بیرون سعی میکنه به ما غالب کنه، بهمون سرخوشی کوتاه مدت میده ولی در بلند مدت ما رو سرگردون و بی سمت و سو میکنه. الان که تا اینجا اومدی منو لایک کن، سابسکرایب کن و یادت نره که این کانال رو با دوستانت به اشتراک بذاری. برای اینکه واقعا قدر چیزی رو بدونی و تحسینش کنی، باید خودت رو بهش مقید کنی. اینکه سالها از زندگیت رو وقف یک رابطه، یک اثر یا یک مسیر شغلی کنی، لذت، معنا و احساس رضایت زیادی در خودش داره و اگر گزینه‌های دیگه رو پس نزنی، نمیتونی در بلند مدت سرمایه گذاری کنی و به نتیجه درست درمونی برسی. انتخاب یک ارزش برای خودت و زندگیت نیازمند اینه که دست رد به ارزش‌های جایگزینی بزنی. اگر من انتخاب کنم که ازدواج و تشکیل خانواده رو به مهمترین بخش زندگیم تبدیل کنم، این یعنی احتمالاً انتخاب کردم که به عروجی‌های روی کوکائین یا در و داف‌ها خیلی بها ندم. اگر انتخاب کردم که خودم رو بر اساس تواناییم در برقراری دوستی‌های شفاف و صادقانه قضاوت کنم، یعنی دیگه نمیخوام پشت سر رفیقام کس و شعر بگم و به غیبت کردن نمیگم. اینها تصمیم‌های سالمی هستند و هر بار باید به خاطر اونها به گزینه‌ها و فرصت‌های دیگه نبگیم. نکته اینه که اگر میخوایم یه چیز خاص رو به عنوان ارزش انتخاب کنیم، باید براش تره خورد کنیم و برای اینکه یه چیزی رو ارزش خودمون قلمداد کنیم، باید چیزهایی که اون چیز نیستند رو رد کنیم. برای اینکه X رو ارزش خودمون بدونیم، باید غیر X ها رو رد کنیم. این پس‌زنی ها بخش ذاتی و ضروری حفظ ارزش ها و در نتیجه هویتمون هستند. ما توسط چیزهایی که انتخاب می کنیم پس بزنیم تعریف میشیم و اگر چیزی رو رد نکنیم، شاید از ترس این که خودمون توسط چیزی پس زده بشیم هیچ هویتی نخواهیم داشت. اجتناب از پس‌زنی به هر قیمتی، اجتناب از مناقشه و رد و روی تلاش برای پذیرش همه چی به طور مساوی، تلاش برای اینکه همه چی رو سازگار و همخوان کنی، شکل عمیق و البته ظریفی از خودمحکم بینی. آدم‌های خودمحکم بین از اونجا که فکر می‌کنن استحقاقش رو دارن، همیشه حال خوب داشته باشن، به هیچ چیزی دست رد نمیزنن، چون اگه این کار رو بکنن حس بدی به خودشون یا به یکی دیگه دست میده و چون به هیچ چیز دست رد نمیزنن، یک زندگی بی ارزش، سرخوشی محور و خودشیفته رو در پیش میگیرن. همه اون چیزی که بهش اهمیت میدن اینه که سرخوشیشون رو به مدت طولانی تر حفظ کنن
از شکست‌های اجتناب ناپذیر زندگی دوری کنند و وانمود کنند که رنج در زندگیشون وجود نداره. پس زنی مهارت حیاتی و مهمی در زندگیه. هیچ کس نمیخواد در رابطه‌ای که خوشحالش نمیکنه گیر کنه. هیچ کس نمیخواد توی کسب و کار یا شغلی که بهش اعتقاد نداره پایبند بشه. هیچ کس نمیخواد در گفتن چیزی که واقعا میخواد به زبون بیاره احساس ناتوانی کنه. ولی با این وجود آدم ها انتخاب اولشون پس نزدن و کنار اومدنه. همیشه آدمیزاد به طور طبیعی عاشق صداقته، ولی بخشی از صادق بودن در زندگی اینه که با نگفتن و نشنیدن اوکی بشیم. در نتیجه پس‌زنی رابطمون رو بهتر و زندگی عاطفیمون رو سالمتر میکنه. مرزها. روزی روزگاری در زمانهای قدیم دختر و پسر جوانی بودند که خانواده هاشون از هم متنفر بودند، ولی پسر دزدکی وارد مهمونی شد که خانواده دختر برگزار کرده بودند، چون خب آدم حول و کسخلی بود. دختره پسرک رو میبینه و فرشته های خیالی ترانه شیرینی برای اعضای زنانش میخونه و دچار رطوبت موضعی میشه و اینجوری میشه که همونجا در لحظه عاشق پسره میشه. به همین سادگی. بعد دوتایی میرن به باغ خونه دختره و تصمیم میگیرن که فردای همون شب با هم ازدواج کنن. تصمیم منطقی به نظر میرسه، مخصوصا وقتی دوتا خانواده سایه همدیگر رو با تیر میزنن. چند روز بریم جلوتر. خانواده ها از ازدواج این دو خبردار میشن و کف و خون بالا میارن. دعوای قبیله‌ای میشه. حتی ماریکیزیو رفیق شفیق پسره طی این ماجراها میمیره. دختره خسته از این جفاهای روزگار اینقدر غمگین میشه که دوا میخوره تا بخوابه. 2 روز تمام میخوابه، ولی از بد روزگار این زوج جوان ارتباطات درست حسابی در زندگی مشترک رو بلد نیستن و دختره کاملا فراموش میکنه که در مورد این قضیه به شوهرش چیزی بگه. در نتیجه دوماد قصه ما فکر میکنه عروس خانم خودکشی کرده. اون هم دیگه کاملا قاطی میکنه و دست به خودکشی میزنه، به این امید که در زندگی پس از مرگ یا یه همچین کوفتی دوباره به هم برسن. ولی دختره بعد از 2 روز از خواب بیدار میشه و متوجه میشه که بله، جاتره و بچه نیست، شوهرش خودکشی کرده. پس اون هم همین روش رو در پیش میگیره و خودش رو میکشه. پایان. در فرهنگ امروزی ما نماد عشق و عاشقیه. در فرهنگ انگلیسی زبان بهش میگن داستان عاشقانه، ایدئالی که همه میخوان بهش برسن. ولی وقتی توی قصه ریز میشی میبینی این بچه ها کاملا عقلشون رو از دست دادن و کسخور شدن و خودشون رو به کشتن دادن که همین قضیه رو ثابت کنن. خیلی از فرهیختگان شک دارند که شکسپیر رومئو و جولیت رو در ستایش عشق و عاشقی نوشته باشه. اونها میگن این اثر نقدی بر عشق و عاشقیه و اینکه عشق و عاشقی چقدر میتونه احمقانه باشه شکسپیر نمیخواست این نمایشنامه عشق رو شکوهمند جلوه بده. در واقع هدفی کاملا برعکس داشت. یک تابلوی نئون چشمک زن روش نوشته وارد نشوید و چسب‌های زرد پلیس دورش کشیده شده که روش نوشته عبور نکنید. عشق رمانتیک در طول تاریخ بشر مورد نقد و نکوهش بوده. برخلاف این روزها که خیلی هم پرطرفدار و خواستنیه، در واقع تا اواسط قرن 19 میلادی عشق یک چیز غیر ضروری محسوب می شد. یک عامل بازدارنده و از لحاظ روانشناختی خطری برای چیزهای مهمتر زندگی. چیزهایی مثل کشاورزی، پروپیمون یا ازدواج با مردی که گوسفندهای زیادی داره
اغلب جوانها رو مجبور می‌کردن که از عشق و عاشقی کنار بکشن به نفع ازدواج‌های اقتصادی که ثبات رو برای خود و خانواده‌شون تضمین می‌کرد. ولی توی این دوره و زمونه این مدل عشق‌های دیوانه‌وار، شیرین و فرهاد طوری خیلی وسوسه برانگیزن و فرهنگ ما رو در بر گرفته و هرچه رمانتیکتر بهتر. چه بونافلاک باشه که داره آماده میشه یک سیارک رو منهدم کنه و زمین رو به خاطر عشق به یک دختر نجات بده، یا مل گیبسون باشه که صدها مرد انگلیسی رو میکشه در حالی که توی کلش تصاویر شکنجه و تجاوز به همسرش آروم و قرار رو ازش گرفته، یا اون داف خوشگل الون توی ارباب حلقه ها که فناناپذیریش رو بخشید به خاطر اینکه با آراگورون باشه، یا اون کمدی های احمقانه‌ای که توش جیمی فالون با خیال بلیت بازی تیم رد ساکس در مرحله حذفی میشه چون درو بریمور دلش هواشو کرده یا یه همچین چیزی. اگر اینجور عشقهای رمانتیک مثل کوکائین بود، اون وقت همه ما توی این فرهنگ مثل تونی مونتانیا در فیلم صورت زخمی بودیم. کلمون رو توی کوهی از کوکائین فرو می کردیم و فریاد می زدیم به رفیق کوچولوی من سلام کن. مشکل اینجاست که ما داریم متوجه میشیم عشق رمانتیک واقعاً مثل کوکائینه، یعنی به طرز ترسناکی شبیه به کوکائین عمل میکنه، یعنی دقیقاً همون قسمت‌هایی از مغز رو انگولک میکنه که کوکائین داره، یعنی تو رو بالا میبره و برای مدت حال خوبی بهت میده، ولی در کنارش همونقدر که مشکلات رو حل میکنه همونقدر هم مشکل به وجود میاره، درست مثل کوکائین. بیشتر عناصر سازنده عشق رمانتیک که ما به دنبالش هستیم، یعنی برون ریزی احساسات به طرزی دراماتیک و سرگیجه آور، بالا و پایین های عشق آتشین، نمایشی سالم و حقیقی از عشق نیستند. در واقع شکل دیگه‌ای از خود محکم بینی هستند که خودشون رو در روابط نشون میدن. میدونم که این قضیه باعث میشه که من براتون یک آدم ضد حال باشم. جدی میگم، آخه کی اینجوری عشق رو خار و خفیف میکنه؟ ولی خب به حرفام گوش کن. واقعیت اینه که ما عشق سالم داریم و عشق ناسالم. عشق ناسالم یعنی وقتی دوتا آدم از طریق حسهایی که به هم دارن میخوان از مشکلاتشون فرار کنن، به عبارت دیگه از همدیگه به عنوان راه فرار استفاده میکنن. عشق سالم یعنی وقتی دوتا آدم با همدلی و حمایت همدیگه به مشکلاتشون اغراق میکنن و میرن که شاخشون رو بشکنن. تفاوت عشق سالم و ناسالم به این دوتا چیز برمیگرده. 1. هر کدوم از طرفین رابطه چقدر مسئولیت پذیر هستند، و 2. هر کدوم از طرفین چقدر با پس زدنش از طرف دیگری کنار میان. هر جایی که یک رابطه ناسالم یا مسموم وجود داشته باشه، احساس مسئولیتی شلوول و رخنه پذیر رو طرفین هست و یه جوری ناتوانی در پس زنیم. ولی وقتی رابطه سالم و پر مهر باشه، مرزهای واضحی بین طرفین و ارزش‌هاشون وجود نخواهد داشت و هر جا که لازم شد خیابان‌های پهن بینشون باز میشه برای رفت آمد، رد کردن یا رد شدن ها. منظور از مرز ترسیم خط‌هایی واضح بین مسئولیت آدم‌ها برای مدیریت مشکلات خودشونه. آدم‌هایی که توی روابط سالم با مرزهای واضحی هستند، مسئولیت ارزش‌ها و مشکلات خودشون رو میپذیرن و زیر بار مسئولیت ارزش‌ها و مشکلات پارتنرشون نمیرن. آدم‌هایی که روابط ناسالم با مرزهای ضعیف
یا بدون هیچ مرزی هستند مدام از زیر بار مسئولیت و مشکلاتشون خالی میکنن یا مسئولیت مشکلات پارتنرشون رو بر عهده میگیرن. مرزهای ضعیف چه شکلی هن؟ بذارین تا چند تا مثال در بخش بعدی براتون بزنم. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.